آقا ارادت خیلی مخلصم. امروز اومدیم دوباره تو خیابونای آباده برای بررسی و تست راید یه موتور دیگه، یعنی این بچه قول ژاپنی یاماها R25 که اگه عاشق موتور سنگینید و دنبال یه موتور توی پلاکا و تا سقف 250 سیسی میگردید، این میتونه گزینه خیلی خوبی باشه. یکی از پرقدرت و پرشتاب‌ترین موتورهای پلاک ایران و یکی از بهترین ریس‌های پلاک ملی ایرانه که امروز تست راید و بررسیشو داریم. اگه چنلم سابسکرایب ندارید حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بذارید، اون زنگوله بغلش هم بزنید، چون کلی ویدیوی تست راید از موتورها و تست راید از ماشینا داریم و کلی هم ویدیو آموزشی توی چنل میتونید ببینید. پس همین الان سابسکرایب کنید و شما هم گیریپاژی بشید. خب این موتور از سال 2014 شروع به تولید شد. حالا اسم کاملش یاماها YZF R25 که تا سال 2017 نسل اولش بود. نسل دومش که این موتور باشه با یه فیس لیفت اومد و از سال 2018 و به احتمال زیاد حالا با خبرهایی که از سمت یاماها و جای دیگه اومده باید به زودی منتظر نسل سومش هم باشیم که احتمالاً قراره تغییرات کلی چه تو ظاهری و حالا طراحی موتور چه از لحاظ مکانیکی توی موتور باشه. و با اتفاقاتی که افتاده، یعنی رقیب دیرینش کاوازاکی ZX25R یه انجین 4 سیلندر 250 سی سی رو بیرون داد و به احتمال زیاد و به گفته داره روی موتور 4 سیلندر 250 سی سی کار میکنه که از رقیب دیرینش کاوازاکی عقب نیفته و حتی چون میخواد از هوندا CBR هم عقب نیفته یه موتور با کویک شیفتر باید انتظار داشته باشیم، چون هم روز ZX25R کویک شیفتر هست، هم روز CBR 250 2022. احتمالا هوندا هم یه 4 سیلندر بده به اسم CB 250RR. خلاص رقابت جذابیه بین این سه تا شرکت، همیشه بوده و خواهد بود. خب رقبای اصلی موتور هم شناختیم. البته این موتور یعنی نسل دومش رقیبای اصلیش میشن نینجا 250 سی سی جفت و هوندا CBR 250RR که اونم جفت سیلندره و یه جورایی سوزوکی هم میتونه رقیب باشه، البته ضعیفتر از این سه تا موتوره. و یه موتورایی مثل KTM و CF 250 SR واقعا جز رقیب برای اینا حساب نمیشن، چون چه از لحاظ راندمان کاری موتور و تکسیلند بودنشون چه از لحاظ قیمت واقعا با اینا قابل رقابت نیستن. خب لازم دونستم اینا همین اول بگم که این موتور یه موتور ژاپنیه از برند ژاپنی یاماها، ولی توی اندونزی تولید میشه که کاملا تحت نظارت خود شرکت یاماها است. البته این موتور توی مالزی هم تولید میشه، ولی اونایی که توی ایرانه توی اندونزی تولید میشه که دقیقاً از این پلاک جلو میتونید بشناسید موتورهای اندونزی رو، به خاطر اینکه توی اندونزی موتورها جلوشون هم باید پلاک داشته باشه. اگه بخوام توضیح کوچیک بدم که چرا موتورهای ژاپنی، برندهای ژاپنی تو کشورهای دیگه مثل حالا مالزی، تایلند، تایوان و این چیزا تولید میکنن، به خاطر اینه که توی 2-3 دهه اخیر واقعا رشد خیلی زیادی داشته صنعت موتورسیکلت. از سال 1950-60 بخوایم الان حساب کنیم تعداد موتورسیکلت ها تو جهان حدود 2-3 هزار برابر شده و برندهای ژاپنی هم حدود 45% بازار کل دنیا رو تو دست دارن. باید جوابگوی این افزایش تولید باشن و به خاطر اینکه نیروی کار توی کشورهای حالا دور و برشون خیلی ارزون تره و موتورها قیمت‌های مناسب تری در میان، برای همین توی اون کشورها تولید میکنن، ولی تماما تحت نظارت برندهای ژاپنی هستند. پس این موتور هم کاملا تکنولوژی ژاپن رو داره ولی توی اندونزی تولید میشه. تو ایران هم توسط شرکت نیرو موتور یاماها وارد میشه و به دستمون میرسه که به نسبت خدمات پس از فروش بهتری از حالا نینجا جفت کویر داره که یکم کویر اذیت میکنه، یا هوندا CBR که واقعا یه وارد کننده درست حسابی نداره و قطعاتش خیلی بد گیر میاد. از لحاظ قیمت قطعات هم واقعا نسبت به نینجا و هوندا قطعات ارزون تری داره و گفتم که فراوون تره. خب بریم یه جا هم وایسیم و درباره طراحی موتور و انجین یکم بیشتر صحبت کنیم.
خب این موتور همونجور که از اسمش پیداست از سری آر یاماها که توی این سری مدل‌های R6 و R1 رو داریم که اگه اونا غول حساب بشن واقعا این بچه غول حساب میشه. البته یه نمونه R3 هم داریم که حجم انجینش 321 سی سیه. این موتور حجم انجینش 250 سی سیه که سری تفاوت‌ها داره، حالا جلوتر بهشون اشاره میکنم. خب بریم از طراحی موتور شروع کنیم. خب این موتور یه ظاهر تهاجمی خیلی باحال با کلی خطای شکسته برای ایرودینامیک هرچه بهتره این موتور داره که دقیقاً مشخصه اون ژن خوب سری آر یاماها رو داره و کلا فیسلیفت شده نسبت به نسل قبل. یه سری چیزا تغییر کرده که اول از همه این جلو رو شروع کنیم. چراغا کاملا تغییر کرده، هواکش بزرگتر شده و یه شکل ام داره که باعث بشه هم هوای بیشتری به سمت پیشرانه و رادیاتور بره، هم باعث خنک‌تر شدن موتور بشه. فاصله کله چراغ با گلگیرم تغییر کرده، بیشتر شده که اینم باعث میشه هم هوای بیشتری به سمت اون دوتا بره، هم به خاطر این حالا خطای شکسته‌ای که داره و باد از این قسمت بیرون میاد توی سرعت‌های بالا خیلی تعادل و استیبل بودن موتور رو حفظ میکنه. البته این موتور رو با 2 تا ادیتیشن دیگه دیدیم که ادیتیشن موویستار و ادیتیشن مانستر که جنبه تبلیغاتی داشت به خاطر اینکه موویستار اسپانسر شرکت یاماها بود توی مسابقات موتو جی پی و سال 2019 تغییر کرد به مانستر و اون 2 تا ادیتیشن رو داریم که هیچ فرقی با این موتور ندارن و فقط در حد چند تا استیکر تفاوتشون بود. خب این جلو پای پلاک رو میبینیم که روی موتورهای اندونزی است. گفتم تو اندونزی موتورها باید پلاک داشته باشن جلوشون و آینه‌های جذابی داریم که قابلیت تا شدن رو دارن و جمع شدن. این جلو کمک‌های تلسکوپی معکوس رو داریم که سواری نرم و خوبی میده. لاستیک‌های 110/70 رینگ 17 از IRC رو داریم که لاستیکاش با نمونه‌های خارجی یکیه و این خیلی خوبه. IRC یه مارک در اصل ژاپنیه که البته تحت لیسانس تو خیلی از کشورها مثل مالزی، تایلند، اندونزی و جای دیگه تولید میشه و چسبندگی خوبی نسبت به حالا موتورهای ایرانی و لاستیک‌های ایران یاسا داره. رینگ 10 پره آلومینیوم هم داریم و ترمزهای دیسکی به قطر 298 میلیمتر که ترمزگیری خوبی داره و از پس قدرت این موتور برمیاد، ولی متاسفانه ABS نیست. البته توی حالا خارج از ایران هم مدل ABS هم مدل بدون ABSش موجوده که توی ایران مدل بدون ABS هست. این فاصله هم که گفتم رویه که تقریبا تو همه سری‌های آر داره اجرا میشه به خاطر اینکه هوای بیشتری به پیشرانه برسه و به نظر من خیلی جذاب‌تر کرده موتور. البته طراحی یه چیز سلیقه‌ایه، چند بار گفتم اینو. و چراغ‌های جلو هم هر 2 تا LEDه که نور خیلی خوبی داره، چه نور بالاش چه نور پایینش. توی این موتور کاملا آیرودینامیک هم رعایت شده که کامل میتونید ببینید چسبندگی خوبی به موتور میده و قیافه قلدری به موتور داده. ترمز عقب هم باز تک دیسک مثل تایر جلو که تک دیسک بود و به قطر 220 میلیمتر که ترمزگیری خوبی داره و از پس این موتور برمیاد ولی بدون ABS. اگزوزش هم خیلی شبیه R6 که قیافه جذابی داره و سیستم تعلیق عقب هم یه مونوشاک قابل تنظیمه که سواری نرم و خوبی میده. چراغ عقب این موتور هم LEDه که راهنما بغل قرار داره. البته پای پلاک این موتور تعویض شده، همینجور دستگیره باک و این برچسب‌ها به موتور اضافه شده و کتی‌های کلاچی به قول حرفه‌ای که اکسسوریای زیادی داره میتونید برای موتور تهیه کنید و همینجور این پروتکشن‌ها که واقعا یه چیز خیلی واجبه که صاحب موتور اضافه کرده به خاطر اینکه اگه خدای نکرده زمین بخورید فلاپای موتور فوق‌العاده گرونه و هزینه زیادی رو دستتون میندازه. خب میتونم بگم خفن ترین قسمتی که این موتور داره و خیلی خوبه قسمت انجینشه که انجین 2 سیلندر خطی 250 سی سی داره که فوق‌العاده خفنه چون اوورسکوره، یعنی به قولی شاتون کوتاه و باعث میشه خیلی سریع به دورای بالا برسه و یه شتابگیری فوق‌العاده رو با این موتور داشته باشین.
و این اوور اسکوار یا شاتون کوتاه بودن از نیاز اصلی موتورهای ریسه که باعث میشه ماکسیموم قدرت رو تو دورهای بالا بده و واقعا سواری لذت بخشی بهتون بده که تا 14,000 دور میتونه برسه و این خیلی خوبه. توی این موتور از پیستونهای فورج استفاده شده یا پیستونهای آهنگری، دیگه ریخته‌گری نیستن و نسبت به آلیاژ و نوع ساختشون تحمل قدرت بالای خیلی زیادی رو دارن و جداره سیلندر هم خیلی کم استحکاکه و روی بادامک‌ها هم سخت‌کاری شدن. پس ما با یه موتوری طرفیم که هم تکنولوژی خیلی بروزی داره، هم کمترین هدر رفت انرژی رو داره که باعث میشه راندمان کاری خیلی بالا با عمر بالایی داشته باشه. شاسی این موتور هم از فولاد با کشش بالا ساخته شده که واقعا تحمل خوبی داره و تقسیم وزن 50-50 داره این موتور مثل R6 که باعث میشه هندلینگ فوق‌العاده خوبی موتور بده. البته نباید از گیری باکس 6 سرعته با کیفیت این موتور هم گذشت که به وسیله این زنجیر میتونه این همه اسب به تایرها انتقال بده و نوع کلاچش هم روغنی چند صفحه‌ایه و راستی شاسی این موتور توی همه رنگ‌ها و مدل‌ها مشکی ماته که جذابیت خوبی موتور میده. حجم روغن این موتور هم 1.8 لیتره که حتما از روغن خوب موتور یا روغنای خوب دیگه توی این موتور استفاده کنید و شمع این موتور هم کد حرارتیش CR9E. این موتور آبخنکه و رادیاتور آبو اینجا میتونید ببینید که حتما از محافظ رادیاتور براش استفاده کنید. توی انجین این موتور از یه میلنگ 180 درجه استفاده شده که یه بالانسر داره که باعث میشه توی چه دورای بالا چه دورای پایین موتور لرزش فوق‌العاده کمی داشته باشه و نسبت تراکم این موتور 11.6 به 1. البته از یه باتری 12 ولت 7 آمپر هم توی این موتور استفاده شده. خب این موتور 4 زمانه است و DOHC یعنی های سوپاپ انجکتور برقی EFI داره و میتونه 35.5 از توان توی RPM تقریبا 12,000 تولید کنه و 22.6 نیوتن گشتار تقریبا تو RPM 10,000 تولید کنه که روی کاغذ از نینجای کویر و هوندا CBR تقریبا یکم ضعیف‌تره، ولی اصلا موتور دست و پا بسته ای نیست که بچه‌ها توی پیست و مسابقات کامل اینو نشون دادن. بریم یه صدای با کیفیت باحالم از این موتور بشنویم. درباره ابعاد و وزنش هم می‌خوایم صحبت کنیم. وزن نسبتا متعادلی داره، 166 کیلو وزن ترشه، یعنی میشه بدون بنزین همراه با آب رادیاتور و ضد یخ و روغن که تقریبا چند کیلو از CBR هوندا سنگین‌تره، ولی هم وزن تقریبا اینجا جفت میشه. و از لحاظ ابعاد هم 2 متر و 9 سانت طول موتوره، کمترین ارتفاعش تا زمین 16 سانتی متره، فاصله دو محورش 1 متر و 37 سانته تقریبا و خوبی که داره صندلیش تا زمین 78 سانته که برای حالا اکثر رنجای قدی میتونه مناسب باشه. خیلی اوکی. من الان تو خیلی از ویدیو گفتم 181 قدمه و پاهم خیلی راحت روی زمینه. عرض این موتور هم 72 سانته و 1 متر تقریبا 13 سانت ارتفاع موتوره که شما تو این حالت قرار میگیرید. طراحی باکو من خیلی دوست دارم، برای جایگیری پا خیلی مناسبه. قشنگ این قسمت زیر باک میاد و برای دستا و گذاشتن کلاه ایمنی برای حالت ریس قرار گرفتن این حالت خیلی مناسبه. البته این دستگیره باکی که گذاشتن خیلی جلوگیری میکنه از این حالت، ولی توی حالت عادی R25 شما هم میتونی حالت خوابیده روی موتور داشته باشی که خیلی عالیه و هم حالت ایستاده جایی تو شهر میخوای بری و این ور اون ور. کیلومتر این موتور هم 1 کیلومتر تمام دیجیتاله که نسبت به نسل قبل تغییر داشته. نسل قبل آنالوگ دیجیتال بود که تمام چیزایی که احتیاج دارید از RPM تا کیلومتری که پیمودید، تعداد دنده و اینا رو بهتون نشون میده. حتی شما با تکون دادن این میتونید میزان مصرف لیترتون هم توی هر 100 کیلومتر ببینید. این بغل هم که نمایشگر روغن و اینا داره. اینجا یه نور سفید داره که شما موقعی که باید دنده بدید روشن میشه که حالا توی رای تستش میکنیم. و یه فرمونی که خیلی خوش دست فرمونش و با این که
توی حالا پایین ترین نقطه قرار داره ولی خیلی تو دسته و خسته نمیکنه آدمو. دیگه موقعشه که بریم با موتور دور بزنیم، این انجین قدرتمند رو تستش کنیم و شتابش رو قشنگ حس کنیم. موتور سواری لذت بخشی داره، همینجور که میبینید فوق‌العاده پرشتابه. و البته اینو بگم که یه مدل آرتیری هم ازش موجوده که فکرم نکنید فقط برای بازار ایرانه، به خاطر اینکه تو خیلی از جاهای دنیا مثل حالا خود کشورهای اندونزی، مالزی هم مدل آرتیریشو دارن، هم R25شو که 70 سی سی تقریبا از این مدل بیشتره. البته با همین وزن که تفاوت خیلی زیادی تو سواری ایجاد میکنه و فوق‌العاده موتور پرشتاب‌تریه. مقدار RPM اون موتور متفاوته و به خاطر همین با دنده‌های بالا هم تو دور بالا خیلی راحت میشه رسید که احتیاجی مثل این موتور خیلی به تعویض دنده و معکوس دادن ندارین. و اینجا بادم خیلی شدیده، بریم یه جایی که بتونیم یواش یواش 0 تا 100 این موتور هم بزنیم. تا بیایم به مسیر برسیم یه دو تا نکته روی فرمون این موتور بگم دیگه. کیل سویچ و استارت رو جدا نداریم، کیل سویچ و استارت با هم روی یک کلیده، یعنی با این موتور روشن میشه. و این وقت به خاطر اینکه بوق و راهنما جاش دقیقا برعکس نسبت به خیلی از موتورها، تا بیای عادت کنی یکم طول میکشه. و در مورد مصرف سوختش حالا تو سایت نیرو موتور که نگاه میکنی 2.5 زده، ولی حالا نسبت به صحبتی که با بچه‌ها داشتم و حالا چیزی که خود کیلومتر داره به اون نشون میده تقریبا 3.5-4 مصرف سوخت موتور. یه باک 14.5-15 لیتری هم داره که درباره طراحی باک هم صحبت کردم. از لحاظ قیمتی هم این موتور الان توی سایت نیرو موتور موجود نبود که قیمت دقیق به روزش رو بهتون بگم، ولی توی خرداد ماه 1401 که هستیم حدود 270-80 این رنج موتور قیمت داره. حالا 271 بعضی جا، 279 بعضی جا، ولی همین هولوش قیمت داره که از لحاظ قیمتی هم خیلی بهتر از کاوازاکی نینجا جفت و CBR 250 RR. تو باد شدیدی هم که الان داره میاد موتور واقعا استیبله و خیلی تکون اضافه نداره، لرزش اصلا خیلی کم و واقعا ایناست که سواری رو لذت بخش میکنه. این تکنولوژی ژاپنیه که سواری رو لذت بخش میکنه. خب بریم یه 0 تا 100 ازش بگیریم. خیلی راحت فکر کنم تو حدود 7 ثانیه، البته شما تصویر رو دیدید که دقیق چقدر بود ثانیه هست، ولی فکر کنم اولوش 7 ثانیه خیلی راحت به 100 کیلومتر رسید که واقعا قدرت انجین خوبی داره که همین هم ازش انتظار میرفت. چیزی که توی این موتور خیلی به چشم میاد و واقعا خیلی حال آدمو خوب میکنه هندلینگ این موتوره و خیلی اوکیه، یعنی واقعا چه تو پیچ چه تو سرعت بالا همه جوره هندلینگش خوبه. سرعت خیلی راحت به 150 کیلومتر میرسه و اصلا موتور تکون اضافه و لرزش نداره. شتاب اوکی، دور بالا اوکی. راستی این تیکه سفیدم دیدید تو ویدیو که سفید میشد و باید دنده بدی اون موقع، البته هنوز بعد از اون سفید شدن هم باز جا داره. درباره کیفیت سواری هم میخوام بگم خب کلا مدلای ریس یک خورده خسته کنندن، آدم از کت و کول به قولی میفته. این مدل هم مستثنا نیست از مدل‌های ریس به خاطر اینکه فرمونای پایینی دارن، ولی نسبت به خیلی از موتورها واقعا کم خسته میکنه آدمو. قسمت صندلیش واقعا خوبه، خیلی راحته. نفر دوم هم تقریبا میتونه بشینه، ولی دیگه مدل ریس دیگه کارش نمیشه بکنیم. ولی کیفیت سواریش نسبت به ریسا راضی کننده بود. گیری باکس فوق العاده نرمی هم داره و تعویض دنده خیلی اوکیه.
خیلی راحت میتونید تعویض دنده کنید که توی پیست خیلی به چشم میادین. اگه بخواید با این موتور مسابقه بدید اون موقع است که تعویض دنده به موقعش به چشمتون میاد. درباره تاپ اسپید و 0 تا 100 میدونید من تو ویدیوهای قبلی گفتم که اون صاحبایی که اجازه بدن با موتورشون تاپ اسپید یا 0 تا 100 بزنیم میزنم و این موتور چون اجازه نداشتم باهاش نرفتم، ولی میگم اولوش 180 تا اینا میره، ولی من باهاش نرفتم. خب آقا اگه این موتور رو بخوام یه جمع‌بندی بکنم و ببینیم ارزش خریدش چقدره توی حالا ریسای برندهای ژاپنی، کاملا بستگی به استفاده شما داره. اگه شما میخواید برای پیست و مسابقاتی موتور رو بگیرید خب خیلی تفاوت میکنه تا بخواید برای استفاده شهری بگیرید. یه خورده از CBR که ضعیفتره، یه خورده با نینجا تو یه مایه است، حالا بعضی موقع این بالاتره بعضی موقع اون، که میشه با هم مقایسهشون کرد. ولی اگه میخواید برای استفاده شهری بگیرید به نظر من این گزینه بهترین گزینه ریس ایرانه، به خاطر اینکه هم شتاب بالایی داره، هم قدرت خوبی داره، هم قیمت مناسبی داره و استهلاک کم و قیمت قطعات مناسب تری هم داره برای اگه دنبال یه موتور ریسید که دوست دارید پرشتاب باشه، اوکی باشه، موتور سنگین هیچ وقت نمیشه ولی تو اون مایه ها باشه، میتونید این گزینه رو انتخاب کنید و استهلاک کم هم خب قیمت هم خیلی مهمه دیگه، این هم میتونه گزینه مهم باشه. خب آقا پس اگه میخواید یه برند ژاپنی داشته باشید که ریس باشه، R25 فوق العاده است و پلاک هم باشه البته. R25 فوق العاده است، حتما یه دور باهاش بزنید، واقعا سواری لذت بخشی داره. و اگه صاحب موتورم هستید و نظری، کامنتی، چیزی دارید این پایین برام بنویسید، تک تکشو میخونم جواب میدم و خیلی از دوستان که میخوام موتور بخرن این کامنت ها میتونه به دردشون بخوره. دمتونم گرم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. سابسکرایب توی یوتیوب و فالو توی اینستاگرام یادتون نره که کلی تست راید خفن منتظرتونه که هم میتونید ببینید هم شما منتظر کلی تست راید خفن باشید. فعلا تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.